تا حالا واسه سوال شده انسان‌های اولیه چجوری اروپا رفتن؟ بیا، انسان‌های اولیه هم رفتن اروپا، اما من هنوز اندر خم یک کوچه موندم. تو دنیای پر از شگفتی 2 میلیون سال پیش لک‌لکا گونه‌ای به نام هوموآنتیسسور رو وارد صحنه تاریخ کردن. اما این نسل از انسان‌های اولیه چجوری میتونستن بقای خودشون رو تو این سرزمین ناشناخته تضمین کنن؟ اگه دلت میخواد بدونی برگزاری اولین مراسم تدفین تاریخ کار کی بوده، تا انتهای این ویدیو کنار من باش. هوموآنتیسسور یکی از گونه‌های انسان‌های اولیه بود که حدود 800,000 تا 1.2 میلیون سال پیش تو اروپا زندگی میکرد. این گونه اول تو مناطق اسپانیا و اطراف اون کشف شد و به عنوان یک از پل‌های تکاملی بین انسان‌های اولیه و گونه‌های بعدی مثل نئاندرتال‌ها و انسان‌های مدرن محسوب میشد. هوموآنتیسسور با جمجمه‌ای بزرگتر و دندون‌های شبیه نئاندرتال‌ها شناخته میشد. اونها تو گروه‌های کوچیک به صورت اجتماعی زندگی می‌کردند. ابزارهایی که هوموآنتیسسور برای شکار و جمع‌آوری غذا استفاده می‌کرد، فلیک و آشولین بودند. فلیک تیکه‌های کوچکتر سنگا بودند که از هسته‌های بزرگتر جدا می‌شدند تا برای برش دقیق‌تر مورد استفاده قرار بگیرند. از اون طرف هم آشولین تبرهای دستی و تبرهای دو سره بودند که برای برش و خرد کردن استفاده می‌شدند. ابزارهای آشولین نشون دهنده یه پیشرفت بزرگ نسبت به ابزارهای قدیمی‌تر بود و شکار کردن رو مثل آب خوردن ساده می‌کرد. تصور کنید این انسان‌های اولیه چجوری با حیوانات وحشی تو شرایط سخت آب و هوای دست و پنجه نرم می‌کردن. فکر کن وسط برف نشستی داری ساقه کاج گاز میزنی، یهو یه ببر از پشت دست میذاره رو شونه‌ها، تو دندوناشو بهت فرو میکنه، بعدش هم میگه روحت شاد. حتی تصورش هم جالب نیست، ذهن مریضی میخواد. بگذریم از ویژگی‌های جالب هوموآنتیسسور، روابط اجتماعی پیچیده‌اش بود. اونا احتمالاً از اصوات صوتی برای برقراری ارتباط با هم استفاده میکردن. هوموآنتیسسور بازیگر نقش اصلی داستان زنجیره تکاملی انسان‌های اولیه بود. اونها منتقل کننده ویژگی‌های فیزیکی و اجتماعی به نسل‌های بعدی خودشون بودن و به تکامل نئاندرتال‌ها و انسان‌های مدرن یاری رسوندن. کشف فسیل‌های هوموآنتیسسور حدود 30 سال پیش تو سایت باستانشناسی آتاپوئرکای اسپانیا از مهمترین اکتشافات باستانشناسی قرن بود. خیلی‌ها میگن تراشکاری سنگ مال 80 سال پیشه، اما الان میخوام تراشکار نشونت بدم، اونم چه تراشکاری. ولی قبلش لطفا این ویدیو رو لایک کن وگرنه نمیگم. هومو هایدلبرگنسیس اجداد مشترک نئاندرتال‌ها و شاید حتی برخی از انسان‌های مدرن بود که حدود 300,000 تا 700,000 سال پیش زندگی می‌کرد. این جاندار لقب مهمترین گونه میانی تاریخ تکامل انسان رو به خودش اختصاص داد. هایدلبرگ ها جمجمه و مغز بزرگ و صورتی صافتر از انسان‌های امروزی داشتند. هایدلبرگ مذکر 175 سانتی متر قد و 61 کیلوگرم وزن داشت، در حالی که قد و وزن هایدلبرگ مؤنث به 157 سانتی متر و 50 کیلوگرم می‌رسید. هومو هایدلبرگنسیس تو گروه‌های بزرگتری زندگی می‌کرد و از روابط اجتماعی پیچیده‌تری برخوردار بود. این جاندار از آتیش برای پختن غذا و گرم شدن استفاده می‌کرد که همین موضوع دلیل اصلی دوام آوردن تو شرایط آب و هوایی سرد می‌شد. نیزه دستاورد مهم هومو هایدلبرگنسیس بود. ساخت و استفاده از نیزه‌های چوبی توسط این گونه برای شکار حیوانات بزرگ بسیار کارآمد بود که گونه‌های انسانی قبلی حتی جرأت خواب دیدن این نوع شکار رو هم نداشتند. این جاندار برای ساخت ابزارهای سنگ پیشرفته‌تر به منظور ایجاد کارایی‌های متفاوت، تراشیدن سنگ رو به شکل‌های خاص با لبه‌های تیز ابداع کرد. در آخر هومو هایدلبرگنسیس اولین گونه‌ای بود که برای زندگی پیشرفته‌تر ساختن پناهگاه رو تجربه کرد. اینجا به راحتی و بدون هیچ هزینه‌ای میتونی سوار ماشین زمان بشی. پس این کانال رو سابسکرایب کن تا از مسیر جا نمونی. حالا میخوام درباره گونه‌ای حرف بزنم که مغز کوچیک و بسیار پیچیده‌ای داشت. این گونه هومونالدی بود که حدود 250,000 سال پیش زندگی میکرد و ویژگی‌های منحصر به فردی داشت. از مشخصات ظاهری اون میشه به قد حدود 150 سانتی متر با وزن 45 تا 55 کیلوگرم و دستای شبیه انسان‌های مدرن با انگشتای بلند و خمیده اشاره کرد. شاید جالبترین قسمت داستان زندگی هومونالدی رفتارهای اجتماعی و فرهنگیش باشه.
شواهد نشون میده که این گونه احتمالاً مرده‌هاشون رو تو غار دفن کردن و این عمل کرد نشونه نبوغ هوش هیجانی و حتی شروع مراسم‌های ابتدایی بود. کشف هومونالدی به ما نشون داد که تکامل انسان پیچیده‌تر از اون چیزیه که قبل‌تر تصور می‌کردیم. آیا هومونالدی از اجداد مستقیم ما بود یا تنها یکی از شاخه‌های جانبی تکامل انسان؟ به نظر تو اندازه جثه هوموفورسینسیس که گونه بعدی هومونالدیه چقدر میتونه از گونه‌های هومویی که تا الان دیدیم بزرگتر یا کوچکتر باشه؟ حتما نظرت رو واسم کامنت کن. با من همراه شو تا سرگذشت اجدادمون رو تماشا کنیم.